با سلام، فری واقعی از مارکان فایر دیپارتمنت هستم. میخواستم باهاتون در مورد عوض کردن دستگاه کربن مونوکسایدتون صحبت کنم امروز. این دستگاه هر 6 تا 8 سال باید عوض بشه و موقع عوض کردنش هم باید مطمئن بشین که این مارک CSA پشتش باشه. CSA منظور اینه که این دستگاه توی کانادا تست شده و آماده است برای کار کردن. همچنین اکسپایری دیت پشتش هستش. برای مثال این دستگاه الان اکسپایری دیتش 2009 که 6 تا 8 سال دیگه میشه 2014 تا 16 که باید حتما عوض بشه. قیمتش هم اصلا مهم نیست، گرون باشه یا ارزون باشه. چیزی که خیلی مهمه باید دقت کنیم که مارک CSA روش نوشته شده باشه. مرسی، فری واقعی از مارکان فایر.